اینجا چهارراه نادری اهوازه، تقاطع خیابون سلمان فارسی و بولوار شریعتی امروز. همینجا که به گذشته بریم میشه این عکس که مربوط به سالها قبله، زمانی که تاکسی‌ها یه گوشه داد میزدن باسکول باسکول. منظورشون فاحشه‌خونه اهواز بود، یه شهرک دور افتاده که تو خونه‌هاش خانمای تن‌فروش ساکن بودن، جایی که اونقدر کم دربارش گفته شده که خیلی‌ها امروز حتی اسمش رو هم نشنیدن. توی این ویدیو با ما همراه باشید که می‌خوایم برای اولین بار قصه باسکول اهواز رو براتون بگیم. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اسم فاحشه‌خونه تو ایران که میاد همه یاد شهر نو تهران میافتن، همون منطقه بزرگی که داخل یه حصار بین میدونای قزوین و گمرک بود و زنای تن‌فروش توش کاسبی میکردن. اما این فقط تهران نبود که فاحشه‌خونه داشت. قبل از انقلاب تقریبا توی همه شهرهای بزرگ ایران میشد مناطقی که توش زنا تن‌فروشی میکردن و پیدا کرد. این مکانات تو دوره پهلوی هم درست نشده بود. اکثر این مناطق از سالها قبل به وجود اومده بودن و از دهه‌های 30 و 40 به بعد نظم و قانون گرفتن. اگه قبلش مخفیانه بودن، بعدش به یه جای رسمی و تحت نظارت تبدیل شدن. محله باسکول اهواز هم یکی از همین جاها بود، یه جای خارج از شهر با خونه‌هایی پر از خانم‌های فاحشه و تن‌فروش. مسیرش از اینجا بود، میدون چهارشیر اهواز که اون زمان آخرین نقطه شمال شهر به حساب می اومد. مجسمه‌ای از 4 تا شیر نر به سمت 4 ورودی اصلی اهواز که وسط میدون نصب کرده بودن و به مرور زمان همین شیرها نماد اصلی شهر شده بودن. متاسفانه حالا دیگه اثری از این میدون و اون شیرها نیست. بعد از انقلاب اسم این میدون رو به شهید بندر تغییر دادن و تو سال 97 هم برای افتتاح تقاطع غیر همسد هر 4 شیر رو از میدون برداشتن. البته هنوزم مردم اهواز اینجا رو به همون نام 4 شیر میشناسن. هنوزم تو چهارراه نادری اهواز ایستگاه تاکسی‌های 4 شیر اینجا رو به همین اسم صدا میزنن. همون ایستگاهی که مردها از مرکز شهر سوار تاکسی‌ها میشدن تا برن 4 شیر و از اونجا راهی باسکول بشن. همون محله باسکول که فاحشه‌خونه اهواز بود. برای همین تاکسی‌های چهارراه نادری هم خیلی وقتا به جای گفتن 4 شیر یه راست اصل مطلب رو میگفتن و داد میزدن باسکول. از میدون 4 شیر تا محله باسکول تاکسی نداشت. کسی که میخواست به این محله بره باید سوار مینیبوس‌های مخصوصی میشد که فقط برای همین شهرک راه افتاده بود. میگفتن این خط رو یکی از گنده‌های شهرک راه اندازی کرده بود، کسی که اونجا چند تا خونه داشت و فاحشه‌های زیادی براش کار میکردن. مسیرم مشخص بود. جاده اهواز به سمت ماهشهر رو 10-15 کیلومتر که میرفتن جلوی پلیسرا به یه جایگاه باسکول میرسیدن. باسکولی که همه کامیونا و تریلرها موظف بودن اونجا خودشون رو با بار وزن کنن تا کسی بیشتر از حد استاندارد بار حمل نکنه. چند صد متر اون طرفتر از همین جایگاه باسکول شهرک معروفی ساخته شده بود که فاحشه‌خونه بود و اسمش رو به خاطر نزدیکی به همین جایگاه باسکول گذاشته بودن. شهرکی بود تو یه جای پرت و دور افتاده وسط بیابون که دهه 40 رونق گرفت. قبل از اینکه این محله ساخته بشه، یعنی قبل از دهه 40، زنای تن‌فروش داخل شهر اهواز بودن. تو خونه‌های خیابون 30 متری از سقاخونه اهواز و پشت کلانتری 2 تا قبرستون سید جواد و پشت ساختمون شیر و خورشید که امروز ساختمون سازمان میراث فرهنگی شده. توی این خیابون چند تا قهوه خونه و مشروب فروشی هم وجود داشت که پاتوق مشتریای این محله بود. سینما کارون هم تو اون سالا برای خودش برو بیایی داشت. نزدیک همین محله تو خیابون 30 متری بود و همیشه هم شلوغ و پر رفت آمد. وقتی بعضی از اهالی بازار و آخوندهای اهواز به خاطر وجود این محله تو شهر شاکی شدن و به شهربانی اهواز اعتراض کردن، سرهنگ پهلوان رئیس شهربانی استان خوزستان هم دستور داد که همه زنهای تن‌فروش به جای دیگه ای منتقل بشن. برای همین تو خارج از شهر براشون یه شهرک ساخته شد و زنها رو به اونجا بردن. همون جایی که بعدا اسمش شد محله باسکول که بهش آتیشا هم میگفتن. این اسم رو هم به این دلیل گرفته بود که روبروی محله دکلای بزرگ شرکت نفت قرار داشت که از سرشون آتیش بیرون میزد. این آتیشا باعث میشد تا شبها محوطه اطراف این دکلها عین روز روشن باشه. برای همین به مرور حول و حوش این دکلها منطقه تفریحی شده بود.
جایی که برای اسب سواری یا گشت و گذار می اومدن و به هوای آتیشای دکلا به محله باسکول هم میگفتن محله آتیشا. باسکول شهرک اونقدر بزرگی هم نبود. چندین کوچه داشت و تو هر کوچه هم چند تا خونه. خونه ها به سبک قدیمی ساخته شده بودن. یه حیاط وسط و اتاقا دور تا دورش. هر اتاق هم حدود 3-4 متر بیشتر نبود که یه تخت توش جا بگیره تا بشه کاسبی رو پیش برد. روی حیاط بعضی خونه ها با حصیر و برگ نخل یه سقفی درست کرده بودن تا بتونن شدت آفتاب داغ اهواز رو کم کنن. تو هر کوچه یا خونه ای هم تک و توک درخت کهور دیده میشد. درختی که مختص بیابون بود و هر سال دولت به طور وسیع اونا رو میکاشت تا بتونن با ریشه هاشون جلوی حرکت شن رو بگیرن و طوفان گرد و خاک بلند نشه. محله باسکول اوایل زیاد رونق نداشت. از شهر دور بود و کمتر از داخل اهواز میرفتن اونجا. زنای باسکول اگه هم مشتری داشتن بیشتر راننده‌های کامیون یا بین‌راهی‌ها بودن. برای همین زنای باسکول تو اون محله سکونت نداشتن و شبا وقتی کاسبیشون تموم میشد راهی اهواز میشدن و میرفتن خونه خودشون، همون محله پشت کلانتری تو خیابون 30 متری میموندن. اما کم کم که محله باسکول پر از مشتری شد و رونق گرفت، دیگه زنا هم اونجا میموندن و برای خودشون شبخواب یا رفیق شخصی پیدا میکردن. شبخوابا برای یه شب خوابیدن با یکی از این خانوما باید پول بیشتری میدادن. عوضش دیگه لازم نبود فقط یه بار با اون خانم بمونن و بابت هر بار رابطه هم ژتون بگیرن. میتونستن یه شب تا صبح کنارش باشن. رفیق شخصی ها هم که دیگه پولی نمیدادن. میتونستن رایگان با زنی که انتخاب کردن بمونن، به شرط اینکه دیگه با زن دیگه ای نباشن. این کار یه جور دلگرمی برای زن بود که بدون حداقل یکی از که دوستش داره و انتخابش کرده، چون اکثر زنا تو باسکول زندگی سختی داشتن و مجبور شده بودن که به این مکان بیان. یکی از خونش فرار کرده بود و یکی رو از بچگی به عقد مردی در آورده بودن که سنش خیلی بیشتر از اون بوده. یکی کتک خورده بود و یکی هم پر از بدهی. اکثرا از بیپولی و فقر به این کار افتاده بودن و پیش خانم رئیس یا مردی که صاحب اون خونه ها بود چک سفید امضا داشتن و راهی براشون نمونده بود جز این که تا آخر عمر کاریشون اونجا بمونن. یعنی تا روزی که هنوز زیبایی داشتن و میتونستن جوابگوی مشتریا باشن. سن کاری این زنها هم خیلی کم بود. زود پیر و چروک میشدن و انواع بیماری‌ها هم سراغشون میومد. گرچه قبلا با نبود نظارت به سفلیس و سوزاک دچار میشدن، اما با دایر شدن یه درمونگاه تو شهرک باسکول و معاینه مرتب و صدور کارت بهداشت کم کم این بیماری‌ها از بین رفته بود. اما خب خوابیدن با 20 نفر تو روز کار سختی بود و بیماری‌های فرسایشی خودش رو داشت. کار تو محله باسکول روال و قانون مخصوصی داشت. خانم رئیس که معمولاً زن سمبالایی بود و خودش عمری رو تنفروشی کرده بود، گوشه حیاط پشت میز و صندلی خودش میشست و وقتی مشتری وارد خونه میشد باید اول پیش اون میرفت. با اشاره خانم رئیس زنای خونه به صف جلوی مشتری وامیستادن و هر کدوم سعی میکردن تا دل مشتری رو ببرن. وقتی مشتری یکی از خانم‌ها رو انتخاب میکرد، ژتون مخصوص اون زن رو از خانم رئیس میخرید. هر ژتون رنگی داشت و معلوم بود مال کیه. مشتری این ژتون رو تو اتاق زن تحویل اون میداد و زنم بعدن این ژتونا رو به خانم رئیس پس میداد تا مشخص بشه تو روز چند تا مشتری داشته و بتونه حق و حقوقش رو بگیره. اوایل دهه 50 قیمت هر ژتون بین 10-20 تومن بود که تا سال 56 به 50-60 تومن هم رسید. معمولا خانم رئیسای هر خونه هم یه گردن کلوف بالا سرشون داشتن. قبل از اومدن به باسکول این گردن کلفتا جلوی کسایی که زنا رو اذیت کنن یا پولشون رو ندن میگرفتن و مراقب بودن خود زنای تنفروش هم فرار نکنن. اما بعد که به باسکول اومدن، چون کلانتری اونجا شعبه زده بود و مسئول امنیت شده بود، کار این گردن کلفتا بیشتر پاس کردن چکا یا مراقبت دورادور از زنا و پیدا کردن دخترای جوون بود. کاسبی زنا هم فقط تو خود محله باسکول نبود. این محله جایی بود که بیشتر افراد بیپول که اکثرا هم جوان بودن به اونجا می اومدن. کسایی که پولدار بودن دم غروب با ماشین شخصی خودشون سری به محله می زدن و دختری رو انتخاب می کردن و با خودشون به پارتی‌ها و مهمونی‌های شبونه می بردن که اینجور مواقع پول بهتری هم نصیب دختر می شد. در کل کاسبی تو محله باسکول کار مورد علاقه زنای تنفروش نبود. اکثرا به خاطر فقر و بدبختی توی این کار افتاده بودن. آرزوشون این بود که یه روز بتونن از اونجا برن. بعضیا برای این روز رویایی پول پس انداز میکردن و بعضیا هم رویای عاشق شدن داشتن. اینکه مردی پیدا بشه و اونا رو با خودشون ببره. رویایی که بیشتر شبیه خواب بود تا واقعیت.
چون معمولا اکثر زنای تنفروش که ازدواج کرده بودن سرنوشت خوبی نداشتن، یا مجبور به تنفروشی تو خونه شوهر می شدن یا بعد از مدتی طلاق می گرفتن و برمیگشتن سر نقطه اول. محله باسکول تا زمان انقلاب هنوز دایر بود. بعد از انقلاب وقتی قرار شد برای این زنا کاری انجام بشه، مدتی این محله نیمه تعطیل بود تا تکلیفش رو روشن کنن. اواخر تابستون سال 58 زنا رو جایی توی ساختمون بزرگ تو محله زرگان اهواز جمع کردن و براشون موعظه خوندن و برنامه‌های مذهبی پخش کردن تا توبه کنن. برخی از این زنا اعدام و اموال بعضیاشون هم مصادره شد. برخیاشون هم سوار اتوبوس کردن تا راهی شهر و دیار خودشون بشن و بستگان و فامیل بعضی از زنا رو هم خبر کردن تا بیان دختر رو تحویل بگیرن. این برای دختر مصیبت بزرگی بود، چون میدونست حتما برادرها، پدر، عمو یا پدر بزرگش سرشو میبرن. برای همین التماس میکردن که اونا رو تحویل خانواده ندن. از بین شخصیت‌های معروف باسکول، یعنی رؤسای این محله، اقدس نظام، حسین میم، شیر محمد، حسن میم تونستن فرار کنن و بعضی دیگهشون توبه کردن که بعدها به کمیته انقلاب پیوستن. محله باسکول هم به مرور محله بی خانمان‌ها و معتادها شد و از یادا رفت. فاحشه‌ها کم کم از یه نقطه به کل شهر پراکنده شدن و امروز هم هیچ مرکزی، هیچ آماری از تعداد فاحشه‌ها نمیده. انگار میخوان اینطور وانمود کنن که هیچ فاحشه‌ای وجود نداره، که خب حرف بی ربط و بی منطقیه. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید، خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیتامون حمایت کنید.